الهی تا با تو آشنا شدم، از خلق جدا شدم و از هر دو جهان شیدا شدم، نهان بودم پیدا شدم. با عرض سلام و خسته نباشید خدمت شما بیننده های عزیز و شاگردان ارجمند. امید که همگی شما جور، صحتمند، دور از گزند روزگار و کرونا باشید. بحث امروزی ما دوستا انگلیسی صنف 11 جلسه 9 هسته که امروز بحث از صنف 11 از کدام قسمت دوستا باید آغاز بکنیم. دوستایی که پست ریدینگ داشتن حتما امروز میفهمن که درس امروز ما چی خواهد بود. خب حالا میایم تایتل یا عنوان بحث امروزی خود میبینین What you should know about fire. چه چیزی شما باید در رابطه به آتش بفهمین، چی موضوعاتی رو باید بفهمین. خب اول ما یک اینترودکشن دارین، یک معرفی دارین، بعد از او باز میریم موارد دیگه که مرتبط به درس فایر هسته امروز با شما میخوانیم. Okay, now let me read the passage. Each year approximately 7,000 people in the United States are killed in fires. تقریباً each year همه ساله در حدود 7,000 نفر in the United States در ایالات متحده آمریکا are killed in fires. چیکار میشه؟ کشته میشن در کجا؟ در آتش. تقریباً همه ساله در حدود 7,000 نفر در نتیجه آتش در ایالات متحده آمریکا کشته میشن. In addition, بر علاوه fires injure around 200,000 Americans. خب اینجا میگه بر علاوه fires injure انمی آتش چکار میکنه؟ زخمی میسازه. Around در حدود 200,000 چیره؟ Americans امریکایی را چکار میکنه؟ زخمی میسازه. 7,000 سالانه چکار میکنه؟ از بین میبره در نتیجه آتش نشانی، در نتیجه آتش، و در حدود 200,000 هم چکار میکنه؟ زخمی میکنه. Some of these are burned so badly. حالا بعضی از اینا بسیار به صورت بد چکار میشه؟ اینا میسوزن. That they are crippled for the rest of their lives. اوکی. که چکار میشه؟ That they are crippled. که اینها معلول میشن برای بقیه زندگی خود. یعنی بقیه زندگی خود اینا به معلولیت چکار میکنن؟ سپری میکنن. If you read the newspaper اگر شما روزنامه را بخوانید or watch the television و یا ای که تلویزیون را ببینید you will learn about some of the biggest fire. شما خواهید فهمید، یاد خواهید گرفت در رابطه به چی؟ Some of the biggest fire. در رابطه به بعضی آتش به اصطلاح آتش گرفتی های بزرگ. For example به طور مثال a fire in a restaurant in Kentucky. آتش در رستورانتی که در ایالت کنتاکی آمریکا اتفاق افتاد. Was a big news story in 1997. این بزرگترین داستان شد. خبر داستان شد در کدام سال؟ در سال 1997. یعنی این داستان بزرگ شد در سال 1997. Because چرا؟ It killed 167 persons. که در نتیجه این آتش گرفتگی 167 نفر چکار میشه؟ کشته میشه. A fire in a hotel in Las Vegas و یک آتش دیگه که در هتل لاس وگاس آمریکا in 1980 در 1980 which killed 84 people که چقدر نفر میکشه؟ 84 نفر در نتیجه ای آتش چکار میشه؟ کشته میشه. Also made the news headlines و این هم به چی میشه؟ به اصطلاح تایتل یا سرخط اخبار میشه. میریم سلاید بعدی رو میبینیم. However هرچند such big fires rare. هرچند
مثل از این آتش هایی که اتفاق میفته که اینها به ندرته، یعنی این آتش هایی که در بعضی مثل که در کنتاکی و همچنان در لاس وگاس اینا اتفاق افتاد، اینا به ندرت، یعنی زیاد نیه که در هر به اصطلاح آتش که اتفاق میفته که آتش گرفتی که اتفاق میفته که تقریبا 167 یا 84 نفر بیای کشته بشه. این بسیار به ندرت هسته. Most of the 7,000 deaths happen in small fires that never appear in the world news. شاید میگه most of the 7,000 deaths بیشتر از 7,000 مرگ happen اتفاق میفته که in small house fires در خانه های کوچک، یعنی آتش در خانه های کوچک، آتش گرفتگی در خانه های کوچک اتفاق میفته that که never appear in the world news که هیچگاه ظاهر نمیشه به عنوان سرخط چی؟ اخبار ظاهر نمیشه، یعنی دیده نمیشه یا در اخبار نشر نمیشه. almost تقریبا all death تمام این مرگ و میرها from fires که از در نتیجه آتش گرفتگی به وجود میاره are unnecessary. اینا موضوعاتی هسته که غیر ضروری هم هسته، یعنی نیاز نیه که همه چکار بشه؟ بیای سرخط چی بشه؟ روزنامه ها بشه. There are around 2.5 million fires in the United States. میگه وجود داره در حدود 2.5 میلیون 2.5 میلیون fires 2.5 میلیون آتش گرفتگی in United States every year، یعنی همه ساله 2.5 میلیون آتش گرفتگی در کجا اتفاق میفته که؟ در کجا؟ در آمریکا. every year همه سال. A small number are started by lightning. حالا میایم از کوچکترین ارقام آتش گرفتگی ما شروع میکنیم که در نتیجه چی به وجود میاد. A small number of started by lightning. میگه کوچکترین ارقام از این شروع میشه با روشن کردن. But almost all the other are caused by the carelessness. و دیگر به اصطلاح تمام دیگه آتش گرفتگی ها به سبب چی هسته؟ به سبب carelessness، به سبب بی احتیاطی هسته، یعنی در نتیجه بی احتیاطی هسته. شاید مثلا من به شما میگم دوستان، مثلا در خانه گاز روشنه، زمانی که شما وارد خانه میشین شما دقیقاً نمیفهمید که گاز روشن بوده، بالاخره به یک نحوی آتش گاز خاموش شده ولی گاز داخل خانه چکار شده؟ پخش شده. شما به مجرده که شما داخل مثلا خانه میشین، خدای ناخواسته اگر گروپ سویچ بکنین، گروپ خانه چکار میشه؟ چون گاز هست، یعنی گازه. به مجرد که گروپ اگر شما روشن بکنین و شما اول احساس نکنین که بوی گاز است و یا که احساس بکنین بی‌پروا باشین، اینجا چکار میشه؟ اینجایی است که همین که سویچ روشن کنین تمام خونه در میگیره. که بیشتر واقعاتی که ما به اصطلاح در سرخط اخبار همیشه مطالعه میکنین در نتیجه بی‌پروایی و بی‌احتیاطی کسایی هسته که اونها در آشپزخانه ها مصروف چی هستن؟ مصروف پخت و پز غذا هستن. خب حالا میایم ادامه میدین، میایم از این قسمت ادامه میدین. approximately تقریبا 75,000 fires every year are caused by children playing with matches. 75,000 آتش گرفتگی در سال cause سبب از اینا چی هسته؟ by children playing with matches. توسط اطفالی که اونا با چیکار میکنن؟ با کبریت بازی میکنن. شما دوستا زمانی که کبریت شما خریداری میکنین از بازار، بروی نوشته است keep away from children، دور از دسترس اطفال. چرا؟ چون بیشتر شما میبینین که 75,000 آتش گرفتگی به اینجا توسط کی میشه؟ توسط اطفال میشه که
اونا با کبریت چکار میکنن؟ بازی میکنن و خدای ناخواسته سبب چی میشه؟ سبب آتش گرفتگی و شاید هم سبب مرگ اطفال بشه. خب میایم قسمت بعدی رو میبینیم. Children playing with matches. Usually اطفالی که اونا بازی میکنن همراه با چی؟ کبریت. Usually معمولا the children do not intend، یعنی اطفالی که با کبریت بازی میکنن یعنی به قصد از این بازی نمیکنن to start a fire، ای که اونا بیان چکار بکنن؟ بیان اینا آتش رو به وجود بیارن، آتش گرفتگی رو به وجود بیارن. However هرچند many of the fire، بیشتر از این آتش گرفتگی ها which they start burn down buildings and kill people، که اونا شروع میشه برای سوختن چی؟ ساختمان ها و کشتن چی؟ مردم. Adults who are careless، میگه جوان هایی که بی احتیاط هستند with cigarettes also، و اونهایی که چکار میکنن؟ اونهایی که سیگرت میکشن also start around 75,000 fires a year، اونا هم در حدود 75,000 آتش گرفتگی، در حدود 75,000 آتش گرفتگی توسط سیگار کشیدن یا روشن کردن سیگار هم به وجود می آید. There are many other causes of fire. موارد دیگر زیاد دیگری هم سبب چی میشه؟ آتش گرفتگی میشه. In addition بر علاوه to matches and cigarettes، از چی؟ از کبریت ها و همچنان از سیگار به وجود می آید. Worn out electrical cables، سیم های لخت و پوسیده and careless cooking و آشپزی به شکل به اصطلاح بی احتیاطی are two other main cause، اینا هم میتونن که دو دلیل و سبب آتش گرفتگی در خانه باشن. Okay, of course البته some fires، بعضی یعنی آتش گرفتگی ها are not accidental، اینا تصادفی نیستند. People sometimes start them، بعضی وقتا خود مردم انمی آتش روشن میکنن on purpose، به دلیل چی؟ This بله به روی یک هدف اینا چکار میکنن؟ شروع میکنن. This is rare، که ای هم چی هسته؟ ای هم ندرت هسته، یعنی زیاد نیست. پس حالا ما و شما فهمیدیم که بیشتر واقعات آتش گرفتگی در آمریکا هسته و بیشتر ای آتش گرفتگی ها هم در نتیجه سیگرت کشیدن و بازی کردن اطفال به همراه کبریت چکار میشه؟ به وجود می آید. و بعضی اشخاص بی‌پروا هم هستن که زمانی که آشپزی میکنن در نتیجه آشپزی کردن به صورت بی‌پروایی هم این کار به وجود می آید. پس شما دوستا متوجه باشین که خدای ناخواسته نمیگن که با آب و آتش بازی نمیشه، به خصوص که در افغانستان که بیشتر ما در به اصطلاح با چیزهایی که زیاد آتش‌زا هستن ما سر و کار داریم. البته متاسفانه بگم با آب به اون اندازه‌ای که کشورهایی که در بحر نزدیک هستن و یا آب فراوان دارن با اونها به اون اندازه ما سر و کار نداریم. پس کوشش کنیم که در قسمت خود فایر یا آتش بسیار احتیاط بکنین و در نتیجه کوچکترین بی‌پروایی خدای ناخواسته پشیمانی بسیار بزرگی برای ما به وجود میاره. پس دوستا درس فایر به اونجا به پایان میرسه و بحث بعدی ما چی هست دوستا؟ عنوانش ما میتونین به شکل درست ببینین هوم سیفتی، امنیت خانه، که این هم میتونه بحث بسیار مهمه در قسمت جلوگیری از چی باشه؟ آتش باشه. پس حالا میایم میبینین اولین جمله رو ما میخونیم که چی هسته؟ Discuss the following questions with your classmates. اوکی. اولین چیزی که از شما خواسته گفته شما بحث بکنین این سوالات همراه با صنفی های خود، چون بحث درس ما از طریق رسانه ها هسته
صنفی های شما وجود نداره، در خانه ها هستین. میشه که شما این بحث چندین مرتبه تکرار کنین و اینا را بنویسین در کتابچه‌های خود تا ای که ذهن نشین شما دوستا بشه. اوکی. What is a first aid؟ خود کمک های اولیه چیه؟ کمک اولیه چیه؟ چه کار میکنه دوستا؟ این سوال بعد شما چکار بکنین؟ بعد پاسخ بدین. و سوال بعدی ما هسته What will you do at first؟ در قدم نخست بعد ما چکار کنیم؟ When you face an accident، زمانی که ما با یک حادثه روبرو میشیم. حتی شما در آتش خوندیم، در درس خود فایر خوندین، زمانی که حتی میگه شما رو آتش میگیره، هم یک واقعه است، یک اکسیدنت هست، نه شما چیکار باید بکنیم؟ جون شما رو آتش میگیره، آیا شما باید بدوین یا نه؟ گفت که شما نباید که بدوین. بعد چیکار بکنین؟ شما باید بر روی به اصطلاح زمین خود بغلطانین، بعدن غل بزنین تا ای که آتش شکار بشه، خاموش بشه. اگر شما بدویم در چنین حادثه یا آتش شکار میشه، بیشتر شما را فرا میگیره. خب سوال بعدی را How can you put out fire if there is no water or non-flammable liquid؟ شما چه قسم باید خاموش کنین؟ چیره؟ آتش زمانی که آب هم نباشه و مایع خفه کننده آتش هم نباشه. خب حالا ما شما میفهمیم که قبلا هم شما گفتم، به این زمان گفتم مثل از که خود ما شما را آتش میگیره، نیازی نیست که بدویم. بعد چیکار بکنیم؟ بعد غل بزنیم یا کدام آتشی که زمان اتفاق میفته که شما چیکار میکنیم؟ یک تکه یا پتویی رو بالای او مندازونیم و بعد از او چیکار میشه؟ بعداً شما او رو خاموش میکنیم. میایم قسمت بعدی دیگه. Which are the most common accidents in the home؟ خب کدام حادثه میتونه بسیار معمول باشه که اتفاق میفته که در خانه؟ به نظر شما چی هسته؟ معمولا در خانه ها حادثه که بیشتر اتفاق میفته که چی هسته؟ آتش گرفتگی یا فایر هسته. و این آتش گرفتگی خدای نخواسته باعث از بین رفتن انسان و همچنان باعث از بین رفتن اطفال و همچنان وسایلی که در خانه هسته میشه. خب پس 4 سوال دوستا به همین شکل شما اینا رو میخونین، اینا رو خود شما از ذهن خود آنچه که میفهمین شما اینا رو پاسخ از اینا رو مینویسین و اگر شما به تلگرام من روان بکنین برای فیدبک، دوستایی که ضعیفتر هستن برای فیدبک من اونا رو چک میکنم، بعداً برای شما فیدبک میدم، یعنی بازدهی رو برای شما پس از کانال تلگرام میفرستم. بحث بعدی ما هست Can you explain burns؟ میشه که شما توضیح بدین چی ره؟ burns سوختگی ره، scalds سوختگی با آب جوشر، بله electrocutions و همچنان چی؟ خود سوختگی برقی ره، suffocation خفه و همچنان poisoning و مواد زهریره. اینا چی هستن؟ اینا شما آیا میتونید توضیح بدیم؟ اگر توضیح برای از اینا دارین شما میشه که در مقابل از اینا چیکار کنیم؟ با پنسل بر روی کتاب هم میشه که بنویسیم و اگر با کتابچه بنویسین که به مراتب بهتر است. حالا میایم خود شما میرین سلاید بعدی رو میبینیم. Discuss in English with your teacher these general questions about home safety. حالا میگه شما بحث کنین in English with your teacher با استاد انگلیسی خود these general questions about home safety. یعنی سوالات عمومی در رابطه به چی هست؟ home safety، امنیت خانه هسته که اینا رو باید شما چکار بکنین؟ باید بحث بکنین که امنیت خانه ما باید چکار بکنین. ما گفتیم که in each home we must have what? We must have extinguisher. در هر خانه ما باید چی داشته باشین؟ ما بالون های خفه کنه آتش رو باید داشته باشین. چی رو داشته باشیم؟ بالون های خفه کنه آتش رو باید داشته باشین. خب حالا میبینیم که اولین سوال چی هست؟ Think about the kitchen. اول در رابطه به آشپزخانه فکر میکنین. What are the special dangers there؟ چیزی که بسیار مخصوص و خطر داره در آشپزخانه چی هست؟ معمولا گاز هسته، معمولا پترول، معمولا نفت و وسایل برقی هسته. و
سوال دوم و سوم و چهارم اینا رو هم شما دوستا یک مروری بکنین. بحث روز بعدی ما انشالله از این قسمت خواهد بود، از این سوالات عمومی خواهد بود. امروز بحث خود در این قسمت با شما دوستا به پایان میرسانین. همگی شما دوستا را به الله پاک و بی همتا میسپارم. ما را از دعا فراموش نکنین. ایام به کامتان. بدرود.